سوپرمن جدید چه اهمیتی داره؟ چه اشاره‌ای به مسائل روز ما داره و از اونها چطور برای ساخت داستانش استفاده میکنه؟ اصلا این فیلم‌های بلاکباستر که هیجان و اکشن رو بر عمق معنایی ترجیح میدن باید دید؟ به نظرم آره، باید دید و بررسی کرد که زیر این هیجان باحالی که میسازن چه لایه‌هایی وجود داره. توی این ویدیو قراره همین کار رو بکنم. سلام، به سینمازیز خیلی خوش اومدین. باعث افتخاره که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. سوپرمن شخصیت پردازی سطحی داره، همون الگوهای از پیش موجود رو استفاده میکنه. تون بحران گنجونده توی فیلم، از حمله آدم آهنی های مرگبار تا هیولاهایی که تکرار الگوی پرطرفدار گودزیلا هستن. یه عشق که به مرور محکم میشه با همون الگوی کلیشه‌ای که دختر به محل کودکی پسر میره و مثلا منجر به شناخت بیشتر میشه. ابرقهرمانی که جامعه بهش شک میکنه و اون دوباره خودش رو به اونها اثبات میکنه. ابرقهرمانی که به خودش و مأموریتش شک میکنه و بعد با یک دیالوگ رو و سطحی به یک باره به خودش ایمان پیدا میکنه. با این اوصاف بعد بگم این فیلم رو باید دید. اولا تماشاش به ما لذت میده، ریتم خیلی خوبی داره، از پس ساختن جهانی که لازم داره هم خیلی خوب بر اومده. دوم، فیلم های ابرقهرمانی به خاطر الزامی که نسبت به فروش بالا دارن بازتابی هستن از الگوی فکری جامعه جهانی زمان اکرانشون. یعنی اگر میخوایم بدونیم در صحنه عمومی جامعه جهانی مردم عادی دوست دارن جهانشون چه شکلی باشه، باید اینطور فیلم ها رو بررسی کنیم. من توی 2 سطح این بررسی رو انجام میدم. اول الگوی عمومی اینطور فیلم ها رو بررسی میکنم با اتکا به نظرات متفکر مهم. میگم که مؤلفه‌های این نظریه در جامعه‌های مختلف و زمانه‌های مختلف چجوری بالا پایین میشن و روح زمانه خودشون رو نشون میدن. دوم، میگم خود این فیلم چطور یک زیرلایه معنایی درست کرده و چطور ساختار فیلمنامش رو شکل داده که ما احساس میکنیم یک فیلم مربوط به زمانه خودمون رو داریم تماشا میکنیم. با هم بریم برای این بررسی. فقط قبلش بگم هر جا احساس کردین این ویدیو داره خوب پیش میره، لایک و سابسکرایب فراموش نکنید و هر جا که چیزی به نظرتون رسید حتما برام کامنتش کنید، خیلی برام ارزشمند و مفیده. بفرمایید. آکسل هونت یک متفکر مهمه که بحث مفصلی کرده روی مسئله به رسمیت شناسی که توسط فریدریش هگل مطرح شده بود. هسته نظریه آکسل هونت اینه که هویت فردی و انسجام اجتماعی تا حد زیادی به 3 شکل بنیادین به رسمیت شناخته شدن بستگی داره و وقتی این اشکال مختل بشن وضعیت‌های اجتماعی ناسالم و تضاد هویتی به وجود میاد. اون 3 شکل رو میشه اینطوری خلاصه کرد. اول، به رسمیت شناسی بر اساس عشق یا علاقه. اون دسته از روابط خصوصی که حس احترام و تعلق داره توشون، مثل خانواده، دوستی و مثلا پارتنری. برای همین توی این دست فیلم ها حتما یه رابطه عاشقانه وجود داره. از مری جین، دوست دختر پیتر پارکر توی اسپایدرمن 1 گرفته، تا ریچل داوز که دوست دختر بروس وین توی شوالیه تاریکی نولان. اکثر این روابط هم نصفه و نیمن، یعنی کامل شکل نگرفتن و تبدیل به یه رابطه 2 طرفه نشدن هنوز. پس یکی از چیزهایی که تو اینجور فیلم ها بست پیدا میکنه همین به رسمیت شناسی بر اساس عشق و علاقه است. دوم، به رسمیت شناسی حقوقی یا بازشناسی بر مبنای حق، یعنی شناخت حقوقی و شهروندی که فرد رو به عنوان دارنده حقوق برابر میپذیره. خب توی بعضی از این فیلم ها این مسئله هم مطرح میشه، یعنی مردم جامعه ممکنه ابرقهرمان رو یه فرد فراتر از قانون بدونن و همین فراقانونی بودنش به جامعه احساس کنن داره آسیب میزنه. یا ممکنه بدمن فیلم مردم رو نسبت به ابرقهرمان بدبین کنه و مردم در پی نابودی اون بیفتن. این رو توی دارک نایت 2008 میبینیم، توی سوپرمن 3 و 4 هم میبینیم. همینطور توی سوپرمن باز میگردد محصول 2006
من آف استیل و فیلم های زیادی دیگه‌ای که کاراکتر اصلی برای به رسمیت شناسی حقوقیش باید تلاش بکنه. سوم، همبستگی و قدر شناسی اجتماعی که یعنی ارزش گذاری که جامعه یا گروه ها به توانایی ها، نقش ها یا مشارکت یه فرد میدن. خب توی این فیلم نمونه قوی این به رسمیت شناسی سوم رو میبینیم. توی فیلم های دیگه هم اعتماد پلیس به بتمن یا شرکت ابرقهرمان ها در جلسات دولتی و غیره همه نشون دهنده این شکل از به رسمیت شناسی هستن. حالا هر فیلم بلکباستر با زیاد و کم کردن هر کدوم از این سه تا شکل داره روح زمانه خودش رو تشریح میکنه. اینکه اولویت بندی از نظر مردم جامعه اون زمان به چه صورت هستش. مثلا وقتی توی یک جامعه احساس ناعدالتی زیاد باشه، ترجیح میده که یک ابرقهرمان فراقانونی رو به رسمیت بشناسه و جلوی اعتبار و اقتدار اون علامت سوال نگذاره. مثل اسپایدرمن یک که جلوی جنایت‌های خرد میسته و محبوب میشه و کسی به دنبال زیر سوال بردن جایگاه اون نمیفته. اما اگه برعکس این اتفاق بیفته، یعنی موقعیت فراقانونی ابرقهرمان به چالش کشیده بشه یا به کار بردن خشونت‌های اون زیر سوال بره، به معنای اینه که مردم از دولت‌هایی که خودسرانه رفتار میکنن و فراتر از قانون به کشورهای دیگه حمله میکنن به سطوح اومدن و خواستار این اقدامات دیگه نیستن. قبل از اینکه بریم وارد بخش دوم این ویدیو بشیم، بگم که این سه شکل به رسمیت شناسی فقط مختص فیلم های بلاکباستری یا ابرقهرمانی نیست. توی سینما ما دائم کشمکش هایی رو میبینیم که یکی یا دوتا یا هر سه این شکل رو شامل میشن. چرا؟ چون سینما برگرفته از زندگی واقعیه و توی زندگی واقعی ما دائم تلاش میکنیم به یکی از این اشکال توسط دیگران به رسمیت شناخته بشیم. حالا بریم سراغ فیلم سوپرمن 2025 و بگیم توی این فیلم چه اتفاقی میفته. توی این فیلم شکل اول به رسمیت شناسی در دو سطح مطرح میشه. سطح اول رابطه عاشقانه سوپرمن با لوئیس لین هست که خب رابطه کاملا دو طرفه‌ای هم نیست. آخر فیلمه که لوئیس به سوپرمن ابراز عشق میکنه. و سطح دوم و مهمتر خانواده سوپرمنه. سوپرمن یه والدین ژنتیکی داره که فرازمینی هستن و یه والدین زمینی که اون رو پرورش دادن و تربیت کردن. نیمه اول فیلم سوپرمن پیام نصف و نیمه مادر و پدر ژنتیکیش رو مثل یک ذکر مذهبی، مثل آیه‌ای از کتاب مقدس زمزمه میکنه و با اون انرژی میگیره. این رابطه با والدین ژنتیکی یه وظیفه روی دوش کلارک گذاشته که اون رو به سمت کمک به دیگران و مهربون بودن حتی با حیوونا سوق میده. پس کارهای خوبی که میکنه روی حساب یه وظیفه‌ایه که یه مرجع بیرونی روی دوش اون گذاشته. باوری که شبیه یه اعتقاد دینی عمل میکنه، مبتنی بر وظیفه‌ای که دیگران بر دوش ما گذاشتن. اتفاقاً این کاراکتر اولترامن که نیروی ضربتی لکس هستش از ژن خود سوپرمن ساخته شده. لکس با اتکا به همین قدرت ژنتیکی یه وظیفه برای اون تعیین کرده و اون هم درباره این وظیفه هیچ چون و چرا نمیکنه و انجامش میده. اما وقتی نیمه دوم پیام مشخص میشه، سوپرمن به هویت خودش شک میکنه. وقتی پیش پدر و مادری که بزرگش کردن میره، پدرش یه جمله میگه که تو رو کنش‌ها و تصمیماتت میسازن، نه چیزی که دیگران برات تعریف کردن. اینجا یهو سوپرمن به هویت جدیدی میرسه. باز هم میشه همون آدم قبلی، اما این بار مرجع کارهایی که میکنه خودشه. از منبعی درونی تبعیت میکنه، نه یک مرجعی بیرون از خودش. به جای خوب بودن از روی وظیفه، به اختیار خودش و از روی خدایینی کمک به دیگران رو انتخاب میکنه. اگه سوپرمن میخواست همچنان به همون وظیفه که مرجع بیرونی براش تعیین کرده عمل بکنه، تبدیل به اولترامن میشد و شروع میکرد به قلع و قم کردن مردم روی زمین. اما به انتخابهای خودش بها میده و دست از وظیفه محوری بر میداره. پس اینجا شکل اول به رسمیت شناسی تبدیل به یک هویت جدید میشه که
فیلم رو میتونه یک لایه عمیق‌تر بکنه. شکل دوم به رسمیت شناسی هم که توی فیلم کاملا مشخصه. علت دشمنی لکس با سوپرمن این هستش که اون رو بیگانه میدونه و سعی میکنه دولت و مردم رو هم قانع کنه که زیر چتر یک بیگانه نباشن. خب مردم هم تا جایی همراه میشن و از جایی به بعد تشخیص میدن یه بیگانه هم میتونه دارای حقوق برابر باشه. خود سوپرمن هم توی این صحنه درباره همین حرف میزنه که من تمام قدرتم از ضعف‌های انسانی میاد و صرفاً این که توی یه سیاره دیگه متولد شدم نباید به عنوان بیگانه یا دیگری با من دشمنی بشه. امروز توی فیلم ها رسانه یه نمود مهم برای به رسمیت شناسی حقوقیه، یعنی باور عمومی نسبت به حقوق شهروندی یه فرد یا جریان رو این رسانه ها هستن که بازتاب میدن. سوم به رسمیت شناسی اجتماعی. لکس توی کار صنعت جنگه، یعنی از ایجاد جنگ پول در میاره. به دولت براویا کمک میکنه تا مردم بی‌دفاع جارهامپور رو از سرزمینشون بیرون کنه. دو کشور خیالی که به شدت یادآور اسرائیل و فلسطین هستن. درسته که رئیس دولت براویا به زبان شبه روسی حرف میزنه، اما به دو دلیل نمیتونیم تقابل این دوتا رو به جنگ بین روسیه و اوکراین تعبیر کنیم. اول اینکه توی فیلم براویا متحد آمریکا معرفی میشه، در حالی که روسیه همیشه رقیب آمریکا بوده. دوم، تصویری که از مردم جارهامپور داده میشه شبیه اوکراینی ها نیست و بیشتر به فلسطینی ها میخوره. تاکید روی بچه ها و شکل و شمایل مردم این تفسیر رو تقویت میکنه که فیلم داره به نسل کشی اسرائیل توی غزه اشاره میکنه. خب ما میدونیم اکثر ملت ها و حتی اکثر دولت ها این روزها نسبت به این محاصره و کشتار غیر نظامی ها توی اسرائیل واکنش نشون دادن. پس این فیلم داره دولت هایی که خودشون رو فراتر از قانون میدونن به چالش میکشه. اما اینکه در نهایت ابرقهرمان ها میرن و دولت متجاوز رو شکست میدن میتونه بازتاب این دیدگاه عمومی باشه که امید چندانی به نهادهای قانونی برای حل این موضوع نیست و با اتحاد نیروهای غیر دولتی فقط میشه این روند رو متوقف کرد. همین موضوع ممکنه یکی از دلایلی باشه که مردم این فیلم رو متعلق به زمانه خودشون و روح زمانه خودشون بدونن. همین که آرزوی شکست خوردن اسرائیل در جنگ غزه روی پرده تحقق پیدا میکنه شاید باعث این شده که این فیلم به لحاظ فروش توی جایگاه هفتم باشه تا الان. شما چه نظری راجع به این فیلم داشتین؟ با رویکرد من موافق بودین یا مخالف؟ حتما کامنت بذارین تا بتونیم با هم دیگه گفتگو کنیم. از اینکه همراه کانال سینمازیست هستین به خودم افتخار میکنم. دمتون گرم. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.